زین الدین زیدان، افسانه فوتبال. اون تو 23 ژوئن 1972 تو مارسی به دنیا آمد. زیدان با عشق به فوتبال از همون بچگی شروع کرد به توپ زدن. توی بوردو زیدان حال و هوای جدیدی به فوتبال داد. کم کم همه فهمیدن که یک ستاره در انتظار فوتباله. وقتی به یوونتوس رفت دیگه همه چیز عوض شد. 2 قهرمانی سری آ، یه لیگ قهرمانان درست حسابی حاصل کار اون با یوونتوس بود. انتقالش به رئال مادرید یک رکورد بزرگ ثبت کرد. سال 2002 با یه گل شگفت انگیز تو فینال اسمش رو توی تاریخ جاودانه کرد. اما زیدان با تیم ملی تونست قهرمان 1998 بشه. او تبدیل شد به نماد افتخار و امید برای مردم فرانسه. بعد از خداحافظی از فوتبال، زیدان به مربیگری رو آورد. با رئال مادرید 3 قهرمانی پشت سر هم توی لیگ قهرمانان اروپا به همراه کریستیانو و یاراش به دست آورد. زیدان فقط یه فوتبالیست نیست، اون نماد عزم، عشق به فوتبال محسوب میشه. داستانش هم به ما یاد میده که همیشه با انگیزه و تلاش میشه به قله ها رسید.